بر ادب اختران خدا را صدقه هم کرسی و هم عرش علا رسد خیر دنیا را به خاطری محمد ساختند هم عرش علا هم مصطفی رو صدقه فرزند و دوام عمر انسان باشد نیروی تن و حلاوتی جان باشد بیگذار که میوه‌اش فراوان باشد ای عرش العلیم توی مبارک باشد خوشبختی خاندان مبارک باشد خود گفته بودی توی به خوری نکنمه این توی که با خوری مبارک باشده آنها که نخوست عروس و داماد شوند بر مطلب دل رسیده و شاد شوند یک لحظه اگر روبرو ایستادند در بازی چشمی هم دیگر مات شوند حیفی فرزند که به ناموس و به عار شود وقتی پیری پدر مادری او خوار شود پدر و مادر زی فرزند نباشند راضی درد عالم به غم و غصه گرفتار شود درد عالم به غم و غصه گرفتار
آه